خب بسم الله الرحمن الرحیم، خوش آمدین به درس دوم. خب در این درس قراره که ما بریم برایسیم یک سایت لوکالی جور کنیم. خب اینا یک زمان که میشه که شما میخواین میگین ما سایت میزنم ولی هیچ بلدت نیستین. اگر او کسایی که از خود اکانت داره اونا ما را برای خود سایت رجیستر نکنه، خوب اونا ما مستقیم بله سایت اعلان کار نه. اگر یک زمان میگین ما نمیخوایم کسا فعلا مصرف ناق کنم و میخوایم میگه صرف کارکرد یاد بگیرم، خب چی رقم کار کنم قضیه. خب برای ذکر شما میتونید سایت لوکالی جور کنین. سایت لوکالی یعنی سایتی که فقط من کامپیوتر شما کار نه، آفلاین ولا نه در اینترنت، فقط دوایل شما باید سفرهش دانلود کنین برای خود. خب برای کس نه دومین ده کاره نه هاست برایش ده کاره. خب که دومین شما کس من خود کامپیوتر میشه و هاست شما در امو خود چیزام شما کامپیوتر. البته ما مقاله زیر نوشته کردم من خود سایت اینتگراد که شما کسایی که اگر دیدین که این ویدیو برایش مفید نیه میتونین برین مقالهش کسا من خود سایت چیز کنین. من سایت اینتو گارد انداختم install and configure xampp on windows 10. نیکی ورد سرچ کنین باید با اگر چینا دیز دیگه سایت آیا من اینجا بود again integrate.com install and configure xampp on windows 10. این مقاله رو که شما واس کنین شما که از الف تا از ما راهنمایی دادم و ویدیو از ما سابق سال 2018 رکورد دادم من یوتیوب ماست که شما میتونید برین اونجا سل کنین. خب از الف تا از راهنماییش ده ولی امروز ما از سر چک در زبان فارسیه برای شما میخوایم راهنمایی کنیم. خب برای شما کسی دو چیز نیاز دارین. خب یک خودی سافتور است در نام زمپ که یعنی روشن لوگوش اینه، دوم کس خودی وردپرس. سایدایی که ما جورنی برای بلاگینگ برای نویسندگی کلا از هست بله وردپرس برام ده که یک صفحه یا یک پلتفرمی داره بسیار ساده و آسان ده، مثل مایکروسافت ورد ولی مایکروسافت آفیس. خب بس بلده از اینکه شما میتونین اینا رو جور کنین که گفتم شما دو خیلی نیاز دارین. اول خب باید برین یعنی زمپ دانلود کنین، دوم هم کس وردپرس دانلود کنین. خب میتونین شما اینو پست مستقیم از باین واس کنین برین بلیزر دانلود لینک از کلیک کنین واس کنین، یا اگر میگین که برایش جنجالیه میگین ما داید منم نه مقاله داید منم رو واس کنم اساس به گوگل به واس کو اینج نشتا کو دانلود زمپ اینج کمادی اینج بار بلد دانلود از واسل کو زمپ فور ویندوز. شما مو لیتست ورژن برای دانلود کنین فعلا کسته 7.4.3 برای ویندوز اکس 49 ام بی سایز بلیز کلیک کن ایرا برین دانلود کن برای خود. خب باز یعنی دانلودر از مکی آی دی ام ما آلردی دانلود شده گرچه درام بلیز که شما چیزا کنین دانلود شروع نگیر. یک شما باید ایر دانلود کنین. باز بعد از دانلودینگ زمپ شما کسته برین خودی وردپرس دانلود کنین. خب که گفتم ما سایت برای نویسندگی جور کنیم کلا از کسته بلیش خیلی بالام ده بله وردپرس. نالی شما باید جور کنین وردپرس کاش من نوشته کن وردپرس یا دانلود وردپرس در گوگل سرچ کو برایش میاد. خب این وردپرس سرچ کن برایش میاد مستقیما برین ایرا مزونش دانلود کنین از گوگل download.tr.c. خب راه شما دانلود میکنین 11 ام بی سایشه یعنی دانلود نخواد کنه. خب تا اینی خود دانلود نموری چیکار نی زمپ اینستال نی. اول شما باید زمپ دانلود کنین دیگه. خب من ما دانلود شده دروم دیگه شما برای دانلود کن. باز اینیش کس ما ایر مورو اینستال نم اوپن یس ای ایرار دقمش نشین فقط اوکی کن. اینجا هم کس نکست بزنین ایشم نکست بزنین داشم باشه درایو سی باز نکست بزنین انرمان چک منم تیکش بالنم باز نکست اینی که دریز اینستال میشه دیگه. اینستالیشن ازی کمک وقت میگیره خیلی کم ولی قدر نه. باز اینستالیشن کسه ما نشان میدیم شما چی رقم بتونه سایت لوکالی جور کنیم بلده. خب
خب باز اینستالیشن که ساینیرم تیکین علاوه اکسس بیزن تا دفعه دیگه برایش میرر نده. خب باز اینستالیشن کستا اینی کنترل پنل اینی تکست بل زده باشه از بعد فینیش بیزنین که اینی لانچ اینی سل زبانی پرچم امریکا سلک پس سیف بیزنین ده زبان انگلیسی مایه متاسفانه زبانی فارسی نداره که شما بیت زبان فارسی ست اپ کنید. خب یعنی خدا اینجا مادک فعلا ما اینج پین منم تا دفعه دیگه نیاز نشنه که ما لازم سرچ کنم رو پینش تاسبار کویت منم میرد اینج باشه. خب اینی کستا وردپرس دانلود شده باز دانلود شده کستا ایرا واسکین خب ایرا شما بگیرین اکسترکت یعنی اکسترکت نام از سافت که میخواین اکسترکت نامش است وینرار گرچه شما میتونین ایرا سایت ایرانی دانلود کنین نامش است وینرار آر ای آر میتونین سرچ کنین برای شما دانلود کنین سایت ایرانی گرچه خود سرچ هم میده و اگر از وینرار خوشم نمیاد اینی دیگه است دارم 7 زیپ ای اوپن سورس یعنی مفته شما برای از نیاز نیست شما پی کنین این مستقیم برین دانلود کنین برای خود و اینمی کار اکستنشن برایشم انجام میده اکسترکشن. خب فعلا برین برین رایت کلیک کن ایره اکسترکت فایلز بزنین ما فعلا در روی دسکتاپ اکسترکت کنم باز انا درز رنج اکسترکت داره باز ایر ما ازش انتقال دادیم در بین فولدر درایو سی. خب اول ما خود نام سایت خود میریم جورم خب انمی فولدر چه نامش هر آرخل بود بنی سایت لوکالی نام زو انمی مایا تنر ما مرم مثلا دنامي تخل منهم نامي خو وردپرس یا بوره لکه میر ملون دنامي تست مامش رزا و جای وازی the folder or file is open in another program کدام پروگرام معذرت نمیفهم کجا وازی یک دفعه دیگه باز نشدی خب وازد نیه بنده سوری من فولدر زم من فولدر htdocs اینج بین خو من درایو سی من فولدر زم که مجا که انستال شده دیگه از بعد من اینجا ورده الامور پیست کن یعنی می چیزی که ده اینجا گرفتین یه ورده ده اینجا پیست کن کپی کن ده اینجا ورده یه پیست کن چرا تیرار میده خو خیره دفعه دیگه هم موریم اکسترکت کنم ولی این دفعه ده اینجا نه ده من یه مستقیما اکسترکت کنم تا از جنجال مر خلاص کنه وردپرس اکسترکت کو ده من درایو سی من فولدر xampp من فولدر htdocs ان اینجا میگم بر اکسترکت کرده اندرز اینجا اکسترکت شده یه ده نامی وردپرس. خب اینمی نامی فولدر شما چیز بود نامی سایت شما نمومه فعلا نرمان بانم ده نامی تست میدم تا نامی سایت نمو ده نامی تست کنم نه چرا که ما تست نم قراره سایت لوکالی دیگه نه. خب بازی که نیت شما جور کن خب برن اینی زمپ واسکن باز اینجا اینی را مستارت کو و اینی را مستارت کو الو. خب از ما ایرار میده به خاطری که ما یک خیلی دیگر را لانچ کردم ویرچوال ماشین را ما او را جورنم باز شما که لانچ کنین برایشم جورم فعلا تا زمان ما ایرار جورم پازم میره. خب بعد از اینکه شما اینی بالای استارت کلیک کنین اینا کسر رن میشه. خب باز شما کسته بالای ادمین کلیک کنین برایشم کسته یعنی لوکال هاست سلش داشبورد آواز منه برای اینکه شما سایت لوکالی جور کنین ما خوال میگیرم چیزانی من گوگل کروم وازم چرا بالای راحت لوکال هاست باز 4090 بود فکر کنم آره 4090 داشبورد باز ما من جوازم رول وی پیست اینج کسته که شما مادن خو اینجا این صفحه خود اپچیه که شما از اینج کسته دیتابیس اول مورین من پی اچ پی مای ادمین ده اینجا شما برای دیتابیس جنین
نام سایتشم نام چی بود؟ نام تست بود. نه اینش داشت منده باشه. گفتم هرچی نام سایتشم باشه نمو باید جور کنیم. یعنی تست اینده که اصلا مازنش میم کنترل سی کپی منم. اینج بله انزی کلیک کن. بازی کی بله نیو کلیک اینج هم ده کنترل وی پیست کیا خودش منوشته کن. کریت بیزو باش دیتابیس باید جور شنه. چیزی گفته کان کریت دیتابیس تست دیتابیس اگزیست. خوی آلردی موجوده. پس ما باید نام سایت بدل کنیم. نام سایت بدل کنیم مثلا نام تست ما رو میره چیکار کنیم؟ نام تست 2 اگر یارو میره نام تست کریت کو نام تست 2 اگر دیتابیس جور شد. خب از بعد که شما اون رو جور کردین اینج باین پورت 90 دیگه نه شما کسا یه تنمه شما اساس بک سرچ کنین لوکال هوست لوکال هوست اینج کسا نام سلاش باید باشه دیگه. نام سرچ چی بود؟ تست. ما این رو بزنین مستقیما ما اینج بله صفحه اینستالیشن وردپرس که شما باید اینج وردپرس اینستال کنید خود سایت خود لوکالی والا دیگه. WordPress setup configuration خو اینج کنتینیو کن باز کنتینیو بگی let's go باز let's go کسا اینج نام دیتابیس نام دیتابیس چی بود؟ درام تست و یوزرنیم کسا روت پاسورد نبود و السلام این مقص بس سبمیت کو بس شده. از بعد اینستال کی وردپرس من سایت خو اینالی سولوشن زخ در وقت نمیگیره. نام سایت خو دارم چی میدم دیگه فعلا اینج ما فعلا میرم دارم میگم وردپرس تستینگ یوزر نیمش فیلم مثلا فعلا عباس میدیم بس پاسوردش فعلا پاسورد خلاصان میدیم پاس 1 2 3 شیفت 1 2 باز اینجا یک دونه ایمیل بدین فعلا ما این ایمیل میدیم gmail.com و مگم ران اینستال اینستال وردپرس. خب یوزر نیم لوگینه عباسه پاسورد شکسته پاس 1 2 3 دو دونه اکسکلمیشن مارک برای زی لوکال هاست اینا اینستال میشه. خب اینی شد اینستال ما فعلا مگم نیور کو بس بلنز لوگین کلیک کن اینجا مده نوشته که یوزر نیم خود بود عباس پاسورد شد پی دبل اس 1 2 3 این علامت تعجبی و اینتر کو اینا شد سایت لوکالی برایشیم آماده که شما میتونید انت سایت لوکالی برای جور کنین. سه شد که اینا شما ممکن برین سل کنین یعنی سایت فعلا شما لوکالی ولا جور کنین انت معلوم میشه باز اینا ما شما نشون که شما چقدر کاستماایز کنین. خب درس امروز نه خلاصه این رقمه شما میتونین اگر سایت آنلاین برای یاد گرفته فعلا میخواین جور کنین سایت برای یاد گرفته سایت لوکالی جور کنین سایت لوکال والا به معنای از اینکه دنیای آنلاین کار نداره بلکه از گفتم شما دو خیلی نیاز دارین یک خودی وردپرس که گفتم برن دانلود کن دوم کست خودی زم بهش دانلود کن اینستال کن باز اینستالیشن کس یعنی کنترل پنل چه واس کن خو یعنی دو تا اینجا استارت دیگه بلکه از استارت کلیک کو اونا که رن شد از بعد چیکار نی تو این دیتابیس یعنی وردپرس دیگه ایر اکسترکت کو منه کدام درایو منه همزی درایو اینستال کرده دیگه اما منه درایو اینستال منه درایو سی منه فولدر زم بود باز فولدر زم منه فولدر htdocs بودن اینجا از بعد ما اکسترکت کردیم باز اکستراکشن بعد از اکستراکشن کسا نام فولدر هر چی بودک اونمو میشه نام سایت تو فعلا وردپرس اینجا اکستراکشن ما بدلم فی المثال میگم تست 3 نام از معلوم مگم این دفعه مورو میرجانم. خب بازی که جور کردن از بعد برین بله انزی ادمین کلیک کن ادمین کلیک کردن برایشون کسا یعنی لوکال هاست سلش داشبورد آواز منه یا همی دایت خود بگیرین دیگه باز اینی که شما باینم سرچ کنین تا گوگل لوکال هاست زباش داش BOARD داشبورد سرچ کنین برایش منی صفحه ما شما نیج برای منی PHP my admin در بین از یک از دیتابیس جارنین در نام سرچ هر خیل بود در امور بلو مثلا نیو و در نام تست 3 بود نه تست 3 زباش تست 3 بزن برایشم دیتابیس جور میشه. از بعد امده چیکار کن اینج کستا لوکال هاست باز لوکال هاست کستا چیز کار کن نام سایت رو بزن تست 3 باز که اینر زدین باش ما چیکار میشه اونمو اینستالیشن وردپرس ما و شما وردپرس رو اینستال کن دایچون باشه که شما هر قدر سایت لوکالی خواستین میتونین جور کنین خب بار عملی کار کن تا خوب دیزاین بمونه اونو کنتینیو رو بزن let's go بزن اینج کستا دیتابیس نام دیتابیس چی بوده تست 3 بود نامشه یوزر نیم چی کستا روت و پاسورد نداره صفر پاسورد نداره پاک کو بس سبمیت کو رند اینستالیشن بزن از رند اینستالیشن کسته از بعد نام سایت بزن دیگه فی المثل از نام سایت زدی اینجا یوزر نیم بزن یوزر نیمش فی المثل اینو قنبر از پاسورد کسته خیلی داده خودت بر بدی
بس یک دانه ایمیل نیجده کارشیم که ایمیل خودی بیزن ایمیل پشتران میزنم رن اینستال وردپرس برایش وردپرس چیکار میشه اینستال میشه که شما میتونید این رقم سایت لوکالی بلده جور کنین بازی که جور کنین گفت منی پس پشت صفحه یعنی behind the scene بزنیش کسته پیش رویه که معلوم میشه سایتش من رقم مثلا شد یعنی از سایت لوکالی جور کده که امیدوارم یاد گرفته باشین اگر یاد نگرفتین برن اصلا ویدیو دقیق سلکن اصلا با این عملی پیش کار کن تا خوب یاد بگیرین بر پاسورد بود پاس 123 12 فکر کنم رنگ میگیره چرا که یک کلان بود نظر من بر نه رنگ نگرفت خب یعنی سایت لوکالی جور ده فعلا دیدین ما دو سایت لوکالی جور کنم خب امیدوارم که یاد گرفتین را در ویدیو دیگه نشون میدم که شما چه رقم باری کمک منیو جور کنی کاستماایز نیست و سوره خب فعلا